لطفاً با تبریک به مناسبت میلاد آفتاب آرمیده در خراسان، هشتمین پیشوای اسلام پیشرو در برابر جباران، امام رضا علیه السلام. هم میهنان عزیز، میهمانان و شخصیت‌های محترم، اشرف سه به همه شما خوش آمد میگوید. 20 ماه پیش اینجا قطع زمینی بود که در اون هیچ چیز وجود نداشت، اما با دست‌های مجاهدین، با زحمت و کوشش بسیار، اشرف سه برپا و شکوفا شده است. مقصد ما اما تهران است. تهران آزاد شده از اشغال آخوندها. اگرچه آخوندها میهن ما را ویران کردند، اما ما ایران را پس میگیریم و این زیباترین وطن را دوباره میسازیم. بله، ایران را پس میگیریم. ما این سفر را از 30 خرداد آغاز کردیم، از آن نقطه که مسعود یک مقاومت ریشه‌دار و پایدار رو در برابر استبداد مذهبی برپا کرد. شورای ملی مقاومت رو تأسیس کرد و ارتش آزادی بخش ملی ایران رو برپا نمود. حالا اشرف سه در امتداد سفری است که سر تا سر آن آغاز کردن است، از نو ساختن و زنده کردن است. در این سفر از 10 سال پایداری خونین در اشرف محاصره شده عبور کردیم و از 4 سال ایستادگی در قتلگاه لیبرتی. و حالا این فصل دیگری از یک راهپیمایی بزرگ به سوی آزادی است، به سوی ایران آزاد، به سوی مقصدی با شکوه و البته با رنج بسیار و با رود خروشان خون شهیدان. مسعود در نخستین سالگرد مقاومت گفت: وقتی مقاومت ما پیروز شود، یکی از بزرگترین موانع انقلابات معاصر و بلکه مهمترین عامل انحراف و اضمحلال آنان که همانا تجاوز به حریم مقدس آزادی تحت انواع و اقسام بهانه هاست، از میان برداشته می شود. احیای مقوله آزادی همانا احیای بشریت و انقلابات مغلوب است. برای اینکه یک خلق آزادی خود را قدر بشناسد، نهایتاً بایستی خود را آزاد کند. هر کس تنها خودش میتواند خویشتن را از بند جبر و ستم آزاد کند و ما دقیقاً به همین دلیل مسئول به پیش بردن خط قیام عمومی برای آزادی خلق و میهنمان هستیم.
همه گرامی، 40 سال حکومت آخوندها برای مردم ایران مترادف قتل عام همه جانبه است. از چند صد اعدام شبانه در شکنجهگاه اوین و قتل عام زندانیان سیاسی در دهه اول این رژیم تا قتل عام تولید و اقتصاد، محیط زیست، فرهنگ و هنر و تمدن ایران. فاشیسم دینی حالا به انتهای راه رسیده و در بحران سرنگونی دست و پا می‌زند. اقتصاد فروپاشیده، تعطیلی بیش از 70% ظرفیت صنایع، نظام بانکی ورشکسته، فرار ماهیانه حدود 3 میلیارد دلار سرمایه و سقوط مستمر ارزش پول مهار شدنی نیست. حکومت آخوندها نه راه پیش دارد و نه راه پس، نه ظرفیت مذاکره و دست برداشتن از تروریسم و مداخلات منطقه‌ای دارد و نه میدان حرکتی به بزرگی مماشات. خامنه‌ای میگوید مذاکره با آمریکا سم است، خصوص مذاکره با دولت کنونی سم مضاعف است. راستی چرا؟ به گفته خودش تغییر رفتار در واقع همون تغییر رژیمه و هر قدم عقب نشینی زنجیره‌ای تمام نشدنی از جام زهرهای بعدی رو به دنبال خواهد داشت. امروز سوال همه اینه که دیکتاتوری دینی به چه مسیری میره؟ به لحاظ داخلی انقباض و سرکوب و شیطانسازی و تروریسم علیه این مقاومت به عنوان خطر و دشمن اصلی، مقاومتی که خواستار تغییر رژیم و جایگزین کردن حاکمیت ولایت فقیه با حاکمیت مردم و رأی مردم، مقاومتی که 40 ساله در برابر این رژیم می جنگه، مقاومتی که با کشتن از بین نمیره، بلکه به قول جانشین معزول خمینی ترویج میشه. و به لحاظ بین المللی آخوندها روی بیعملی و تحمل جامعه بین المللی حساب باز کردن. روی این حساب باز کردن که عملیات تروریستی و جنگ افروزی در کشورهای منطقه دست کم تا انتخابات آمریکا چندان قیمتی برای اونها نخواهد داشت. میگویند 16 ماه دیگه صبر میکنیم، شاید آمریکا رئیس جمهور دیگه‌ای داشته باشه و بشه با اون دوباره به همون ابر امتیازات در توافق اتمی دست پیدا کرد. در همین جا یادآوری میکنم که مقاومت ایران قبل و بعد از معامله اتمی و در جریان مذاکرات از همون روز 3 آذر سال 92 دائما هشدار میداد که 6 قطعنامه شورای امنیت نباید دور زده بشه. ما به ویژه به توقف کامل غنیسازی و قبول پروتکل الحاقی و دسترسی آزادانه بازرسان به مراکز پاسداران و تأسیسات مشکوک رژیم فراخوان میدادیم. قبل از امضای توافق اتمی در اردیبهشت سال 94 من در جلسه‌ای در سنای فرانسه اعلام کردم که تجربه مقاومت نشون داده که آخوندها تنها و تنها زبان قاطعیت و قدرت رو میفهمند و تأکید کردم زمان آن است که قدرت‌های بزرگ دست از مماشات و امتیاز دادن
به استبداد خونریز دینی و بانکدار مرکزی تروریسم و رکورددار جهانی اعدام بردارند و حق مردم ایران برای مقاومت و آزادی رو به رسمیت بشناسند. در روز توافق در 23 تیر ماه سال 94 هم باز حرف ما این بود که توافقی که حقوق بشر مردم ایران رو ندیده بگیره و بر اون تاکید و تصریح نکنه تنها مشوق سرکوب و اعدام‌های بیوقفه از جانب این رژیم و لگدمال کردن حقوق مردم ایران و زیر پا گذاشتن اعلامیه جهانی حقوق بشر و منشور ملل متحد است. زیرا مردم ایران قربانیان اصلی برنامه شوم اتمی این رژیم بودند. حالا نگاهی بندازیم به اونچه که در 2 ماه گذشته واقع شده. در 8 خرداد خامنه‌ای با اشاره تلویحی به عملیات تروریستی در فجیره و عربستان و عراق گفت که اگر از اهرم‌ها و ابزارهای فشار به درستی استفاده نشود، فشار آمریکایی‌ها یا کم یا متوقف خواهد شد. اما اگر فریب دعوت به مذاکره با آمریکایی‌ها خورده شود و از اهرم‌های فشار استفاده نشود، باخت ما قطعی است. اون در مورد افزایش ذخیره اورانیوم و غنیسازی بالاتر از حد مجاز هم تهدید کرد که در این حد متوقف نخواهیم ماند و در برهه بعدی اگر لازم باشد از اهرم‌های فشار دیگری استفاده خواهیم کرد. بله، حمله به کشتی نفتکش ژاپنی اون هم درست در زمانی که نخست وزیر ژاپن برای میانجیگری در تهران بود و حمله به هواپیمای بدون سرنشین آمریکایی از همون اهرم‌های مورد نظر خامنه‌ایه. روحانی هم با چاپلوسی گفت که دست پاسداران مربوطه رو میبوسه. در همین روزها رژیم افزایش سطح غنیسازی اورانیوم به 4.5% رو اعلام کرد و خط و نشون کشید که گام‌های بعدی رو هم برمی‌داره. هفته پیش هم باز روحانی شانتاژ می‌کرد و با تمسخر و تحقیر به کشورهای اروپایی گفت ما reaktور اتمی عراق را برمیگردانیم به شرایط سابق، یعنی به شرایطی که میگفتید خطرناک است و میتواند پلوتونیوم تولید کند. راستی با این تهدیدها اون ادعاهای مسخره در مورد اینکه فاشیسم دینی سلاح اتمی رو حروم میدونه و خامنه‌ای در این مورد فتوا داده چی شد و راستی به کجا رفت؟ آیا اون ادعاها به سخره گرفتن رسانه‌ها و افکار عمومی نبود؟ و بازی موش و گربه همچنان ادامه دارد. روشنه که این رژیم میخواد با ایجاد تنش جامعه بین المللی رو پس براند. میخواهد با گرد و خاک و آشوب بحران سرنگونی را پنهان کند. میخواهد دوباره سیاست استمالت را جایگزین سیاست قاطعیت کند. بله، او میخواهد
سیاست استمالت را جایگزین قاطعیت کند و می‌خواهد ترس و وحشت بسیجی‌ها و پاسداران رو مهار و تعادل درونی رژیم رو حفظ کند. یک مشاور سابق روحانی گفت در مسئله سیاست خارجی در داخل رژیم دو خط تعارض و تعامل در مقابل هم شکل گرفته. خامنه‌ای در اول خرداد در راستای یکپایه کردن رژیم دستور داد زمینه را برای روی کار آمدن دولت جوان و حزب اللهی فراهم کنید. نگاه کنید، زمینه را برای روی کار آمدن دولت جوان و حزب اللهی فراهم کنید. اما حقیقت این است که شقه و تزلزل از علائم مرحله پایانی است و رژیم آخوندی از سرنوشت محتومش خلاصی نخواهد داشت. دوستان گرامی این مقاومت، در چارچوب سیاست مماشات با فاشیسم دینی در 3 دهه گذشته اونهایی که در طرف رژیم بودند بر جنایات اون در داخل و خارج ایران چشم فرو بستند. بانکدار مرکزی و بزرگترین حامی و پدرخوانده تروریسم بین المللی رو غسل تعمید دادند. به جای رژیم آنتیتز اون یعنی مقاومت ایران با تمام ابعادش رو با انواع پرونده سازی ها هدف قرار دادند. به جای دستگاه خامنه‌ای مجاهدین رو و به جای سپاه پاسداران ارتش آزادی بخش ملی ایران رو در لیست تروریستی گذاشتند. البته ما با سرفرازی از 20 و چند دادگاه عبور کردیم و حتی یک برگ سند علیه مجاهدین پیدا نشد. این همان اسطوره قدیمی در تاریخ ایران را تداعی می کند که سیاوش از آتشی که با اتهامات برایش برافروخته بودند به سلامت عبور کرد. حالا پرده ها یکی بعد از دیگری کنار می رود. همه به روشنی می بینند که منشأ جنگ و جنگ افروزی ولایت فقیه هست و همچنان که مقاومت ایران از اول می گفت نبرد با این رژیم خشکاندن سرچشمه جنگ و آشوب و عین صلح‌خواهی است. روزگاری مدافعان رژیم می گفتند اگر آخوندها سرنگون شوند ایران دچار جنگ و آشوب و تجزیه می شود. حالا همه می بینند که تا این رژیم سرنگون نشود جنگ و بحران در منطقه ادامه دارد و تشدید می شود. بنابراین هر کس که برای ایران آزادی می خواهد، هر کس که می خواهد ایران را از ویرانی و نابسامانی نجات دهد و هر کس که برای منطقه و جهان صلح و ثبات می‌خواهد باید برای سرنگونی رژیم آخوندی به پا خیزد.
منتظرهای شما رو دنیا شنید. مماشاتگران می‌خواهند قاطعیت در مقابل این رژیم را معادل جنگ طلبی جلوه دهند، اما این یک فریب بزرگ است و هر گونه فرجه دادن به آخوندها فقط منجر به جری‌تر شدن اونها میشه و راه اونها رو باید بست. آلبانی یک نمونه در این رابطه است. دولت آلبانی در آذر ماه گذشته بعد از توطئه‌های تروریستی رژیم ایران و سفارت اون در اینجا، سفیر آخوندها و رئیس ایستگاه ترور و جاسوسی اونها رو اخراج کرد. متعاقباً رئیس جمهور آمریکا از تلاش‌های دولت آلبانی برای ایستادن در برابر رژیم ایران و مقابله با فعالیت‌های بی‌ثبات کننده اون برای ساکت کردن مخالفان رژیم قدردانی کرد تا به حکومت ایران نشون داده بشه که فعالیت‌های تروریستیش در اروپا و سراسر جهان عواقب جدی داره. اصل موضوع در همین نکته ضروری نهفته است، اینکه رژیم آخوندی ببینه برخلاف گذشته هر عملش عواقب جدی خودش رو داره. بله، رژیمی که هر روز جنایات و جنگ افروزی‌هاش بیشتر افشا میشه باید منتظر عواقب جدی بیشتری برای خودش باشه. بنابراین فکر میکنم که جامعه جهانی باید هم ماهیت این رژیم رو و هم نحوه واکنش نشون دادن اون رو به خوبی فهمیده باشه. این رژیم باید هرچه بیشتر قاطعیت ببینه تا عواقب کارهایش را بفهمد. عزیز، مقاومت ایران از 4 دهه پیش با درک عمیق از ماهیت رژیم ولایت فقیه بر اصلاح ناپذیری و ضرورت سرنگونی و تغییر اون پافشاری کرده. بر خطرات این رژیم برای صلح و آرامش در منطقه و جهان تأکید کرده و خواستار تحریم همه جانبه فاشیسم دینی شده. به راستی اگر افشای ماهیت ارتجاعی خمینی و آخوندها نبود، اگر رنج و رزم و خون مجاهدین در نبرد با پاسداران